أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. به سنت در خطبه عید جمعه سال جدید صندوق تحریک جدید اعلام می شود و از باران افضال و الطاف الهی ذکر می شود که در سال گذشته بر جماعت احمدی باریده است. پس در این رابطه چند مطلب عرض خواهم کرد. اول از همه باید به خاطر سپرد که برای مدیریت هر نظامی و تأمین هزینه‌های آن نیاز به اموال پیش می آید. حضرت مسیح موعود علیه السلام با بیان این نکته در جایی می فرمایند: هر پیامبر برای تکمیل اهداف خود به فداکاری مالی فراخوان داد و در قرآن شریف خداوند متعال با زوایا و روش‌های مختلف مؤمنان را به فداکاری مالی متوجه ساخته است. خداوند متعال این امر را تبیین نموده است که فداکاری مالی که به خاطر دین انجام می‌دهید او عوض و پاداش آن را هم در دنیا و هم در آخرت عطا می‌کند و خدایا با هیچ کس نسیه ندارد. مثلا در جایی خداوند متعال با توضیح این که چطور و چقدر پاداش می‌دهد می‌فرماید: مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله کمثل حبة انبتت 7 سنابل فی کل سنبلة 100 حبة والله یضاعف لمن یشاء والله واسع علیم. یعنی مثال اون کسانی که در راه خدا اموال خود را انفاق می‌کنند همانند بذری است که 7 خوشه برویانند و هر خوشه آن دارای 100 دانه باشد و اگر خدا بخواهد میتواند از این هم بیشتر عطا کند و او بسیار فراخی عطا کننده و دانا است. پس این مثال اون مؤمنانی است که خالصانه در راه خدا انفاق میکنند. آنگاه خداوند متعال هم نسیه ندارد. بلکه هم در این دنیا و هم در آخرت آنها را مورد لطف خویش قرار میدهد. در عصر حاضر خداوند متعال برای نشر و اشاعت دین غلام صادق حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را برانگیخته است و به پیروان آن حضرت این وظیفه محول نموده است که در
جهت نشر دین و اشاعت چه پیام اسلام در دنیا و برای خاضع خدا ساختن جهانیان وظیفه خود را انجام بدهند و چنانچه خالصانه این کار را بکنند آنگاه وارث افضال و پاداش الهی می گردند. در روایتی اومده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نماز و روزه و ذکر الهی اموال انفاق شده در راه خدا را به 700 برابر می افزاید. یعنی به همراه فداکاری مالی که انجام می دهید رعایت این امور نیز ضروری است. پس در این حدیث تصور یک مؤمن حقیقی کشیده شده است که مؤمن فقط به این بسنده نمی کند که پس از فداکاری مالی بگوید پروردگارا من به این مقدار فداکاری مالی کردم پس اکنون مطابق با حول خود به من 700 برابر عطا کن. نه خیر، این روش درستی نیست، بلکه وی باید به همراه فداکاری مالی سطح عبادات خود را نیز بالا ببرد، وضع نفس خود را نیز بهتر بسازد، زبان خویش را به ذکر الهی مشغول بدارد، از لغویات بپرهیزد و خالصانه فقط به خاطر خدا فداکاری مالی بکند. آنگاه خداوند متعال او را به نحوی مورد لطف قرار می دهد که انسان شگفت زده می ماند. گاهی اوقات او اعمال بسیار کوچک ما را هم مورد قبول قرار داده و آنقدر مهربان می شود که انسان حیران می گردد. این رحمت خداوند متعال است که این گونه مورد لطف قرار دهد و بدین وسیله ایمان به خدا تقویت می‌یابد و به فرمایش‌هایش باور قوی تر می شود. به هر حال انسان باید بگوشد که فقط به فداکاری مالی بسنده نکند و هرگز تصور نکند که اگر اعمال دیگر را انجام ندهد باز خداوند متعال وی را به طور حتم مورد لطف قرار می‌دهد. پس کسانی که فداکاری مالی می‌کنند باید به حالات روحانی خویش نیز توجه داشته باشند. فقط در این صورت می‌توانند وارث حقیقی پاداش‌های الهی گردند. خداوند متعال همواره مؤمنان را مورد لطف قرار می‌دهد و نمونه‌های بسیار فراوان آن در جماعت احمدیه به چشم می‌خورند. این نمونه‌ها تنها متعلق به اعصار قدیمی نیست، بلکه در عصر حاضر نیز از این قبیل مثال‌ها در مشاهده می‌کنیم. از مثال‌های قدیمی رخداد حضرت رابعه بصری مربوط به توکلش به خدا این گونه نقل شده است که باری وی در منزل خود نشسته بود که 20 مهمان آمدند. در خانهش فقط 2 نان بود. وی به خدمتگار گفت این 2 نان را هم ببر و به فقیری مستمند بده. این روش بسیار شگفت انگیز توکل است. آن خدمتگار بسیار نگران شد و فکر کرد که این افراد پارسا هم عجب کودنند. در خانه مهمان نشستند و این 2 نان هم که هست میگوید آنها را بین فقرا تقسیم کنم. هنوز وی به فکر این بود که و داشت کم کم راه می افتاد که از بیرون صدا آمد. زنی آمده بود، وی را زنی ثروتمند فرستاده بود. آن زن 18 نان آورده بود. حضرت رابعه بصری آن زن را برگرداند و گفت این نانها مال من نیست. آن خدمتکارش به حضرت رابعه گفت این نانها را بپذیرد، ولی حضرت رابعه بصری سرباز زد. خدمتکار بسیار تأکید کرد که این نانها را
خدا فرستاده است. ولی حضرت رابعه فرمود نه خیر، اینها متعلق به من نیست. خدمتکار باز اصرار کرد که این نانها را رد نکنید. به هر حال اندی بعد آن زن همسایه که ثروتمند بود آمد به خدمتکار خود صدا داد که کجا رفتید؟ برای رابعه بصری باید 20 نان ببری. این نانها برای او نبود بلکه برای کسی دیگر فرستاده بودم. رابعه بصری میگوید که 2 نان که برای فقرا فرستاده بودم با آن با خودم معامله کرده بودم که این 2 نان را 10 برابر به من پس بده، یعنی 20 نان عطا کن. حضرت خلیفه اول این رخداد را تعریف کردند و با ارجاع به بعضی آیات قرآن شریف فرمودند در بعضی از آیات عوض نیکی 10 برابر و در بعضی آیات 700 برابر گفته شده است و این پاداش مطابق با موقع و محل نیکی است. یعنی نیکی به کدام موقع انجام داده می شود و چه مقدار فداکاری صورت بگیرد. حضرت خلیفه اول چنان که گفتم این رخداد حضرت رابعه بصری را تعریف کردند و سپس فرمودند خداوند متعال این گونه مورد لطف قرار می دهد، اما شما با نیت آزمایش کردن خدا این کار نکنید. این درست نیست که برای آزمایش کردن خدا اینطوری رفتار کنید. آری اگر خالصانه به خاطر خدا این گونه فداکاری کنید او به طور حتم مورد لطف قرار خواهد داد. پس کسانی که به خاطر دین خدا و جهت جلب رضایت خداوند متعال انفاق می کنند آنان فداکار حقیقی‌اند. در این مثال حضرت رابعه بصری مهمانان شخصیش بودند، اما مردم نزد او به خاطر دین هم می اومدند. به هر حال امروز برای تکمیل اهداف دینی خداوند متعال غلام صادقی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را برانگیخته است و امروز توسط ایشان اسلام در جهان نشر می‌یابد و به انسانیت خدمت می‌شود. به لطف و فضل خداوند متعال جماعت احمدیه هر سال چندین میلیون پوند برای نشر کتاب‌ها، ساختن مساجد و مراکز تبلیغی و در برنامه‌های دیگری هزینه می‌کند. از پول اعانه‌های اروپا و کشورهای پیشرفته پس از تکمیل هزینه‌های آنجا در غالب کشورهای آفریقا و هند و کشورهای فقیر دیگر هزینه می شود. وسعتی که در پروژه‌های جماعت اتفاق افتاده است این لطف و فضل خاص خداوند متعال است که اعضای جماعت با وجود شرایط بد اقتصادی بر فداکاری خود می افزایند و این هزینه ها تأمین می شوند. خداوند متعال هم به این فداکاری کنندگان منظر رفتار خاص خود را نشان بدهد که او چطور فداکاران را مورد لطف قرار می‌دهد. این رفتار الهی را هم مردم کشورهای فقیر و هم کشورهای پیشرفته تجربه می‌کنند. کسانی که نیازهای خود را نادیده گرفته و در راه خدا فداکاری می‌کنند اکنون چند رخداد را نیز تقدیم می‌کنم که نشانگر آن است که خداوند متعال چطور به فداکاران لطف می‌کند و فداکاران با چه اخلاص و نیت فداکاری می‌کنند. تازه احمدی هایی که از گرویدنشان به اسلام احمدی هنوز زیاد زمان نگذشته است آنها نیز به خودی خود به فداکاری مالی متوجه می شوند و دلیل آن این است که آنان هدف فداکاری مالی را درک می کنند. از لیبریه معلم بومی آقای محمد جانسن که قبلا مسیحی بود و سپس به اسلام گرویده و معلم شد میگوید در منطقه ما چند ماه پیش در روستایی در نتیجه تلاش و کوشش یکی به احمدیه گروید و سپس تمام مردم آن روستا به همراه امام مسجدشان به جماعت احمدیه ملحق شدند. این روستایی بسیار کوچک است و
هیچ جاده‌ای هم به آنجا نمی رسد و به سبب باران رسیدن به آنجا بسیار سخت می گردد. میگوید ما عمدن برای جمع‌آوری اعانه صندوق تحریک جدید آن روستا را نادیده گرفتیم، زیرا اولا آنان تازه احمدی بودند و راه رسیدن به آنجا هم آسان نبود و روستا هم زیاد بزرگ نبود، لذا تصمیم گرفتیم آنها را سال آینده به اعانه صندوق تحریک جدید تشویق خواهیم کرد و عضو این نظام می سازیم. میگویند روزی امام این روستا آقای ابو بکای یکباره به تبمن مرکز تبلیغ جماعت رسید و مبلغی پرداخت کرد که اعانه صندوق تحریک جدید از طرف 21 نفر بود. وقتی از او پرسیدم که شما چطور متوجه این صندوق شدید و در حالی که ما به شما راجع به این هیچ تشویق نکرده بودیم، آنگاه وی تعریف کرد که روی رادیو برنامه‌های جماعت احمدی را به طور مرتب دنبال می‌کنم. هفته گذشته شما سازمان تحریک جدید را معرفی نمودید و اهمیتش را عنوان فرمودید. من این موضوع را با اعضای جماعت در میان گذاشتم، آنگاه آنان این اعانه را پرداخت کردند. خداوند متعال به خودی خود در دل‌هایشان می‌افکند و روحیه فداکاری را می‌دمد. امیر جماعت احمدی گامبیا نوشته است که در روستای اعضای جماعت را راجع به صندوق تحریک جدید تشویق و تحریض نمودیم. در آنجا تمام اعضا تازه احمدیان، آنگاه یک زن 57 ساله خانم فاتو دویس دالاسی آورد و به عنوان اعانه تحریک جدید پیشکش نمود. دالاسی ارض آن کشور است. سپس آن خانم گفت این تنها راهی است که با آن هر کسی میتواند پیام اسلامی احمدی را نشر بدهد، چنان که در دوران حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم اتفاق میافتاد. اینجا میگویند که وی این پول را برای خرید غذای خانواده خود نگه داشته بود. این خانم ثروتمند نبود، اما دویس دالاسی با این نیت داد که برای تبلیغ اسلام به این پول نیاز است و گفت من گرسنگی میکشم و این پول را در این راه میدهم. میگوید هنوز این صحبت جاری بود که پسرش از سوئیس به او زنگ زد و گفت 12,000 دالاسی برای مادر فرستاده است. آنگاه آن خانم در جمع در حال گریه گفت ببینید که خداوند متعال چطور مرا مورد لطف و فضل خویش قرار داده است و افزود الان من اعانه بیشتری هم پرداخت خواهم کرد. مردم حاضر در آنجا هم شگفت زده شده بودند. بیش از 6 ماه که این پسر با مادر خود تماس نگرفته بود و هیچ کمکش نکرده بود، لذا او شرایط بسیار وخیمی را پشت سر بگذاران. اما خداوند متعال آنچنان شرایط فراهم نمود که تلفن پسرش آمد و به همراه آن پول هم رسید. آنگاه این رخداد مردم را بسیار تحت تاثیر قرار داد و آنان واقعا به این باور شدند که احمدیه اسلام حقیقی است و سپس همگی این سوگند خوردند که در دم مرگ احمدی بمانند. در شمال غرب تانزانیا جماعتی در منطقه گیتاست معلم آنجا می نویسند آقای عبدالله خادمی است که چند ماه پیش بیعت نمودند. روزی وی در خطبه راجع به اعانه صندوق تحریک جدید شنید و متوجه شد که این آخرین ماه جمع‌آوری اعانه های این صندوق است و هر احمدی باید مطابق با وسعت خود در این کار خیر شرکت کند. آن زمان آقای عبدالله هیچ پولی نداشت ولی وی قول داد که فردا تا غروب به طور حتم مبلغی به عنوان اعانه در صندوق تحریک جدید پرداخت خواهد کرد. روزی بعد وی برای پیدا کردن کار بیرون آمد. فردی برای کشت محصولی به یک نفر احتیاج داشت. وی برای آن عبدالله را به کار گرفت. وی تمام روز با تلاش و زحمت زیادی وظیفه محول شده را انجام داد و آن کاری که شاید معمولاً در 2 روز تمام می شود تا شامگاه تمام شد. آنگاه پولی که گرفت آن را برای اعانه صندوق تحریک جدید تقدیم نمود. وی پس از تعریف کردن این رخداد گفت خداوند متعال به نیتم برکت داد و تنها از روی لطف خویش توفیق فداکاری مالی داد. این احساس هم بلافاصله ایجاد می شود.
مبلغ جماعت احمدی استرالیا می نویسند در خلال سفر تربیتی به جزیره جزایر سلیمان علاوه بر برنامه‌های تبلیغی و مدیریتی راجع به رو به پایان بودن سال صندوق تحریک جدید به اعضای جماعت متوجه ساختیم. در آنجا خانمید که شوهرش مسلمان نیست و هر دو مرغداری دارند. سکرتری تحریک جدید وقتی برای یادآوری اعانه این صندوق که نام برده به منزلش رفت، وی در خانه نبود. فرزندش مبلغ ناچیزی که داشتند پرداخت کردند. چون این خانم برگشت و بچه هایش برای او تعریف کردند که سکرتری تحریک جدید آمده بودند، وی بلا فاصله به خانه آن سکرتری رفت و $1000 اعانه در صندوق تحریک جدید پرداخت کرد. آنگاه آن سکرتری به او گفت که من اعانه را از همگی جمع آوری کردم و الان لیست اعانه دهندگان را هم دادم، پس این مبلغ را به اعانه سال آینده حساب می کنم. خانم گفت نخیر، من با خدای خود این وعده کرده بودم که امسال به این مقدار پرداخت می کنم، پس این مبلغ را در اعانه امسال بشمارید. پس آنگاه لیست جدیدی درست کردیم و بلافاصله به مرکز از آن اطلاع دادیم. خداوند متعال چطور چندین برابر پس می دهد؟ نمونه های آن هم به چشم می خورند. مبلغ گینه کناکری می نویسند در اینجا جایی به نام کفیلی است. در آنجا مبلغ در خطبه خود به اعانه صندوق تحریک جدید تاکید نمود و سپس به تک تک خانه احمدی ها رفت. در اثنای این بازدید وقتی به جوانی به نام محمد سله راجع به اعانه صندوق تحریک جدید تشویق نمود، وی بلا فاصله از جیب خود 10,000 گینه فرانک درآورد و در صندوق تحریک جدید پرداخت کرد و همزمان گفت این پولی بود که برای خریدن غذای نهار و شام داشتم، اما امروز به خاطر جلب رضایت خداوند متعال گرسنه میمانم. 4 روز بعد از این واقعه مبلغی از این مرد تلفن دریافت کرد و گفت خداوند متعال قربانی مرا پذیرفته است. من برای شغل راننده در یک شرکت معدنی مصاحبه داده بودم و به لطف خدا قراردادی 5 ساله با درآمد 500 میلیون فرانک در ماه بسته بودیم. در این راه خداوند متعال هزاران برابر بیشتر به من اهدا کرده است و او 10,000 فرانک برای سال اهدا کرده بود و آنچه در ازای یک سال دریافت می‌کرد 6,600 برابر بیشتر بود. خداوند متعال می‌فرماید که 700 برابر بیشتر می‌دهد و اگر بخواهد می‌تواند حتی بیشتر از آن بدهد. از این رو ما در اینجا شاهد بوده ایم که چگونه او چند برابر می‌دهد. سپس صدر لجنه در نیجر می‌نویسند به لطف خداوند متعال لجنه امایله نیجر این فرصت را پیدا کرد تا اولین کلاسی ملی تربیتی 3 روزه خود را برگزار بکند و زنان زیادی در آن شرکت کردند. توجه آنها نیز به سمت ادای اعانه تحریک جدید جلب شد، زیرا مدت کوتاهی تا پایان سال باقی نمانده بود و آنها تشویق شدند که هرچه زودتر به وعده های خود عمل بکنند. او میگوید که از آنجا و بعد زنان شروع به ارائه کمک های خود کردند و با وجود این که به آنها گفته شد که فقط تشویق می شوند و هنوز فرصت وجود دارد، آنها اصرار کردند که فوراً آن را بدهند. زنان دیگری نیز با دیدن آنها جلو آمدند و فدای مالی کردند و از این طریق مبلغ زیادی دریافت شد. به فضل خدای متعال تقریباً در همه جای دنیا زنان با توجه به تعدادشان به عهد خود عمل می‌کنند و از کسی عقب می‌مانند. در برخی کشورها باید به خدام و انصار
یادآوری شوند که لجنه از آنها پیشی گرفته است. بنابراین آنها نیز باید بر این اساس اعانه خود را ادا کنند. مبلغ سن پیترزبورگ روسیه می نویسند: عضوی به نام ارسان پی که در یکی از ایالت‌های روسیه زندگی می‌کنند، آقای ارسان که پیش از این مبلغ 1000 روبل به صندوق تحریک جدید تقدیم کرده بودند، پس از اعلام سال جدید تحریک جدید که سال اظهار داشتند، امسال 10,000 روبل تقدیم می‌کنم. علاوه بر این او گفت که در شروع راه اندازی یک تجارت است. با این وجود او در ماه ژوئیه به تعهد خود که مبنی بر 10,000 روبل بود عمل کرد و اعانه به موقعی پرداخت کرد. شرایط روسیه در نتیجه جنگ در اوکراین بسیار دشوار است، اما او به عهد خود عمل کرد. جدای از آن، ارزش روبل نیز به میزان قابل توجهی کاهش یافته است. این مبلغ 10,000 روبل معادل 778 یورو است، اما با توجه به شرایط در روسیه این مبلغ زیادی است. این مبلغ در ادامه میگوید: بعد از اهدای این مبلغ او گفت به کمک 500 روبلی به طور منظم ادامه خواهم داد. او همچنان هر روز 500 روبل ادا می کند و می گویند: من در آمد زیادی دارم، زیرا به فصل الهی تجارت من بسیار پربار بوده است. او همه این کارها را با وجود شرایط وخیم آنجا انجام داد. به دنبال آن مبلغ را به 1000 روبل افزایش داشت و هر روز این مبلغ را اهدا می کند. یک معلم از مروه، شهری در جنوب کامرون، می نویسند: این نیز رخ داده است مربوط به چگونگی تقویت ایمان فقرا از طریق برکات اعانه. اسمش عبدالله است و تازه مسلمان شده است. او بسیار فقیر است و پارسال نیم سطل آرد ذرت به تحریک جدید داد، حدود 5 کیلوگرم، و میگوید در نتیجه خداوند متعال 5 گونه 350 کیلوگرم یعنی 70 برابر افزایش به من عطا فرمود. وی در ادامه گفت: امسال به دلیل افزایش قیمت ها و گرانی کود بسیار نگران بودم و به همین دلیل نتوانستم هیچ کود را خریداری کنم. من ترسیدم محصولم نتیجه مثبتی نداشته باشد. او میگوید: در حد توانم تلاش کردم و خدای متعال به طوری برکت داد که محصول امسال 2 برابر شد. حتی یک گونی 70 کیلویی هم به تحریک جدید داد. و در ادامه میگویند: حتی خانواده‌ام میگویم که به برکت مشارکت در راه تحریک جدید خداوند متعال به تلاش و محصول من برکت میدهد. این نقطه‌های کوتاه و مختصرند، اما برای احمدی‌های فقیر از اهمیت بالایی برخوردار است. امیر جماعت از گامبیا می نویسد که یکی از اعضا پات سلسی در روستای زندگی می کنند و در سال 2014 بیعت کرد. گفت: من قبل از ورود به جماعت احمدیه بیکار بودم. من بارها برای یافتن شغل تلاش کرد اما موفق نشدم. وی ادامه می‌دهند: وقتی وارد جماعت احمدی شدم در اعانه و تبلیغ پیام اسلام فعالانه شرکت کردم. الان 2 شغل دارم، در حالی که قبلا نه تنها بیکار بود که جایی برای زندگی هم نداشت. او اکنون برای خود خانه‌ای ساخته است که یک ساختمان محکم و بسیار زیباست. مردم ادعا می‌کنند که جماعت به او کمک مالی کرده است. در پاسخ میگوید: جماعت من به من کمک مالی نکرده است، در عوض خداوند متعال از طریق برکات اعانه به من کمک کرده است. آقای امیر جماعت اندونزی می نویسند: اینجا یک احمدی است که کارخانه‌ای دارد و سختی می کشد. سال گذشته که رخدادهای الهام بخش در رابطه با تحریک جدید به اشتراک گذاشته شد
و سال جدید اعلام شد. این رخدادها تأثیر عمیق و عمیقی بر او گذاشت. در آن زمان بلافاصله 2 برابر مبلغی که نسبت به سال قبل داشت تعهد کرد و به آن نیز عمل کرد. فقط 1 هفته پس از آن خداوند به وی بخشش کرد و فروش او شروع به افزایش کرد. به همین ترتیب شرکتی که قبلا معاملات تجاری خود را متوقف کرده بود برای تجارت بازگشت و درخواست خریدهای بزرگ کرد. او میگوید که امسال در آمد شرکتش نسبت به سالهای قبل چندین برابر شده است. آقای فرهاد مبلغی از آلمان می نویسند یک خانم در ویسبادن از کارش بیکار شد. او دیگر هیچ درآمدی نداشت. او همچنین از شوهرش حمایت کرده بود که به آلمان بیاید، اما دیگر نتوانست این کار را انجام بدهد و نگرانی خود را به برادرش ابراز کرد. برادرش در پاسخ گفت که اکنون تنها راه حل این است که دعا و شرکت در اعانه و فداکاری مالی کند. او اعانه را از پولی که پس از فروش جواهراتش دریافت کرده به او داد. فقط 4 روز بعد او پیامی از کارفرمای خود دریافت کرد که به طور دائم مشغول به کار خواهد شد و گفت که ماهانه او 2000 یورو خواهد بود که به او اجازه می‌دهد از همسرش حمایت مالی کند. آقای وکیل المال از هند می‌نویسند در اینجا شخصی است که در خدمت به تحریک جدید پیشتاز است. هنگامی که او تشویق شد که اعانه خود را افزایش بدهد، او پرسید که چقدر باید افزایش شود. به او گفته شد که باید بر اساس درآمد و شرایطش افزایش داشته باشد. با این حال او به اداره اصرار داشت که نه به مبلغ یا نماینده ستاد که مبلغی را به او بدهند. بنابراین نماینده گفت که باید کمک‌های خود را 100,000 روپیه افزایش دهد. او قبلا 50,000 روپیه کمک کرده بود. با این وجود عهد خود را افزایش داد و به آن عمل کرد. او میگوید من ملکی دارم که نتوانستم ثبت نامش را انجام بدم. فکر میکردم که در نتیجه آن با ضرر بزرگی روبرو خواهم شد، اما چند روز بعد از افزایش مشارکت هایم برایم کارساز شد. مدتی بود که ماجرا در جریان بود، ولی الله تعالی مرا از هر ضرری نجات داده. بنابراین خدای متعال مدیون هیچ کس نیست، نه مرفه و نه فقیر. او به همه بر اساس شرایطش پاداش میدهد. بار دیگر آقای وکیل المال از هند می نویسند در کشمیر دکتری است که استاد دانشگاه شیر کشمیر است. ایشان پس از شرکت در اعانه صندوق تحریک جدید و عمل به عهد خود فرمودند من در بین اساتید به مقام علمی ارشد ارتقا یافته‌ام و حقوقم نیز فوق‌العاده افزایش یافته است. بانوی اهل موریس می نویسند سال گذشته شوهرم پس از شنیدن گزارش های اقوام در مورد تحریک جدید به من گفت که باید تعهد کنیم مبلغی را که پرداخت آن کمی دشوار است. بنابراین ما برای 75,000 روپیه تعهد کردیم. این روپیه موریس هستند. در آن زمان شوهرم در یک شرکت پزشکی کار میکرد. در 3 سال گذشته افزایش ناچیزی در حقوق وی مشاهده شده بود، اما پس از تعهد این مبلغ پیشنهاد کاری از یک بیمارستان خصوصی دریافت کرد. در همان زمان شوهرم 1000 روپیه نیز به مادرش هدیه داده بود. شوهرم گفت در مورد مصاحبه احساس میکردم کار خواهم گرفت و دستمزدش به چیزی نزدیک می شود که برای تحریک جدید تعهد کرده بود. پس از مصاحبه او استخدام شد و 76,000 روپیه حقوق به او پیشنهاد شد، در حالی که او 75,000 روپیه تعهد کرده بود و گفت که خداوند متعال حتی 1,000 روپیه را که به مادرش داده بود پس داده است. یک مبلغ از بنگلادش می نویسند فردی در اینجا
در طول همهگیری ویروس کرونا با ضرر بزرگی روبرو شد. او همچنین مقادیر قابل توجهی در اعانه خود داشت. وقتی تذکری برای تحریک جدید فرستاده شد 11,500 تاکا از صندوق پس انداز همسرش داد، اما این فقط نیمی از مبلغ موفقیه بود. با این حال او میگوید آخر ماه همسرش به ما اطلاع داد که می توانیم بیاییم و مبلغ باقی مانده را بگیریم. وقتی تیم ما به آنجا رفت 3 برابر مبلغی که تعهد کرده بود کمک کرد و ادا کرد و همچنین مبالغ موقعه خود را به صورت سهمیه واجب پرداخت کرد. آنها به ما اطلاع دادند که خداوند نیازی را که مدتها منتظرش بودیم برآورده است. مدتها بود که دنبال یک تهیه زمین برای ملک میگشتند. هنگامی که آنها شروع به مشارکت در اعانه کردند، خداوند به طور معجزه عصایی آنها را قادر ساخت تا زمینی را برای ساختن ملک خود خریداری کنند. در آمد آنها افزایش یافت. آنها توانستند اعانه را بدهند و خدای متعال آنها را قادر ساخت که درای خود را بسازند. معلمی در بورکینافاسو می نویسند من فرصت خرید یک ماشین را داشتم. در این باره معلمان دیگر گفتند که به عنوان معلم توان خرید ماشین را ندارند و مطمئناً جماعت به من کمک مالی کرده است. و ادامه بدهد من در پاسخ گفتم که جماعت به من کمک مالی نکرده است، اما خداوند متعال به برکت اعانه به مال من برکت داده است. و در ادامه میگوید در دوران دانشجویی دادن اعانه به عادت تبدیل کرده بودم و خداوند متعال همیشه به من پاداش داده است. یکی از اعضای اوسانا بروک آلمان می نویسد رویدادی با موضوع تحریک جدید برگزار شد. او میگوید 500 یورو به عنوان مبلغ اضافی برای کمک آورده‌ام، اما به من گفتند که دفترچه رسید پر شده است. او میگوید من برگشتم و مبلغ را به عنوان دستمزد کار دادم. مبلغ را به کسانی که استخدام کرده بوده داد. آنچه مرا در خواب دید او گفت تو به من میگفتی، به او میگفتم 5000 یورو نیازی داری. فهمیدم که منظور از کمک های تحریک جدید است. خواب را به همسرم گفتم و او گفت 5000 یورو کمک مالی خود را به تحریک جدید افزایش می‌دهیم. و همچنین میگویند مدتی بعد پیش از 22,000 به حساب من برای کرونا واریز شد، کمکی که چیزی فراتر از تصور ما بود. عضو لجنه از کانادا میگویند من با مشکل مالی مواجه بودم و خیلی نگران بودم که چگونه می توانم به عهد خود عمل کنم و برای این نیز دعا می کردم. نیت من نیکو بود اما امیدی به خود ندیدم و به دعا ادامه دادم. یک روز عصر دخترم در جستجوی شناسنامه‌اش بود و یک کیف پول قدیمی پیدا کرد. او میگوید قبل از رفتن به آمریکا 8 سال پیش به آمریکا سفر کرده بودند. مقداری پول برای خرج کردن در آنجا نگه داشته بودم و هر چه از آن باقی مانده بود در این کیف گذاشته بودم و کاملا فراموش کرده بودم. وقتی پول را بینون آوردم دقیقاً همان مبلغی بود که برای پرداخت اعانه‌ام نیاز داشتم. پس خداوند متعال نیز در این راه کمک میکند. رئیس جمهور گینه کناکری می نویسند یک خانم احمدی خیلی فقیری هست که اجناس خیلی ابتدایی رو می فروشد تا از پسش بر بیاید. در دهه تحریک جدید وقتی به خانه او نیز سر زدند و در مورد تحریک جدید به او یادآوری کردند و در این مورد او گفت به دلیل درآمد بسیار ناچیز خود بسیار نگران هستم. من برای شروع کارم وام گرفتم و در آمدم تقریبا کم است و حتی نمیتوانم وامم را باز پرداخت کنم. در هر صورت برای او اهمیت تحریک جدید توضیح دادن و به او برای گواه گفتن این خانم 20,000 CFA اعانه اهدا کرد. این مبلغ برای این خانم که با توجه به شرایط دست پنجه نرم می‌کرد مبلغ بسیار زیادی بود. پس از گذشت چند روز که یکی از مبلغان ما را برای انجام امور دیگری به ملاقات او رفت، با حالتی پرشور شادی گفت خداوند متعال همه مشکلات مرا حل کرده است. کسب و
کار کوچک من شروع به رونق گرفته است و وام خود را نیز پس دادم. این همه به خاطر فداکاری مالی است که انجام دادم. فرید ابراهیمو از تاتارستان روسیه میگویند در تابستان سال گذشته اتفاق عجیبی با گوشی من افتاد. در تابستان سال گذشته اتفاق عجیبی با گوشی من افتاد. پس از دریافت پول در حساب آنلاین من از مسافرانم خطبه خلیفه وقت در مورد کمک‌های مالی خود به خود در تلفن هوشمند من پخش شد. این فقط یک بار اتفاق نیفتاد. در واقع هر زمان که مبلغ زیادی به حساب من واریز می شد چون این اتفاقی رخ می داد. از اینجا فهمیدم که خداوند متعال با اثبات وجود خود به من یادآوری می کند که برای من افتخار بزرگی است که جزء جماعت حضرت مسیح موعود علیه السلام باشم و فرصت تقدیم مالی و فداکاری داشته باشم. بنابراین اتفاق می افتد که خطبه به خودی خود پخش می شود یا نوعی پیام از طریق تلفن دریافت می شود و به این ترتیب به عنوان یادآوری برای پرداخت اعانه خود عمل می کند. یک بانوی بسیار مؤمن از تانزانیا می گویند که پس از بازگشت از جلسه متوجه شد که مقداری از اعانه تحریک جدید هنوز پرداخت نشده است. او نمی توانست به هیچ راهی فکر کند که چگونه می تواند آن را پرداخت کند. شخصی از او وام گرفته بود و او امیدوار بود که آن را برگردانند و از این طریق بتواند اعانه خود را بپردازد. با این حال آن شخص نه پاسخ میداد و نه به تماس او پاسخ میداد. حالش خوب نبود و به خاطر داروهایش هزینه هایش روز به روز بیشتر میشد. او بسیار نگران بود زیرا باید هزینه مدرسه فرزندانش را نیز پرداخت میکرد. او به فرزندانش تاکید کرد که نماز بخوانند و همین که این را میگفت صدای اذان بلند شد و فرزندش گفت که برای نماز بروند و از خدا بخواهند. خداوند متعال از این طریق ایمان فرزندان را نیز تقویت میکند. کودک گفت ما پولی نداریم و خدای متعال دعای ما را بپذیرد و بر دل او تأثیر بگذارد و این گونه به ما ادا کند. سپس مادر و پسر هر دو وضو گرفتند در پیشگاه خداوند متعال نماز خواندند. خداوند به گونه ای عمل میکند که حتی قبل از این که نمازشان تمام شود تلفن زنگ میخورد و کسی که زنگ میزند آن کسی بود که از آنها پول قرض گرفته بود. تماس گیرنده گفت بیرون در ایستاده است تا پول را پس بدهد. وی سپس گفت که در ایستگاه اتوبوس منتظر واگن ایستاده است که صدای اذان را شنید و در کنار آن احساس کرده یکی میگوید ابتدا باید وامی را که گرفته است پس بدهم و بنابراین گفت که آمده است تا پول را برگرداند. مادر و فرزند این ماجرا را شنیدند و دلهایشان پر از حمد ثنای خداوند متعال شد. آنها از خداوند متعال تشکر کردند و کودک اظهار داشت ما نمازمان را خواندیم و خداوند متعال نیز پول ما را پس داد. سپس از آن پول برای رفع نیازهای مختلف خود استفاده کردند. آقای اکرام هست که از سن پترزبورگ و این میگوید که من همیشه برای رفاه مالی خود دعا میکنم تا بتوانم به افراد نیازمند کمک کنم و علل خصوص بتوانم اعانه خود را پرداخت کنم و این همیشه به صورت عجیبی رخ میدهد. میفرمایند دفعه پیش من 3000 روبل کم داشتم در حالی که آخرین روز مهلت پرداخت اعانه بود. ناگهان در حین کار 2 نفر پیشم آمدند که یکی از آنها 1000 روبل و دومی 2000 روبل به من داد و این قبلا به من هیچ وقت اتفاق نیفتاده بود چون من از سر کار 300 تا 500 روبل می گرفتم. حالا من در آمده مازاد خود را در راه خدا میدم.
بس اینها چند اتفاقی است، رخدادهاست که بازگو کردم. حالا من چگونه خداوند به کسانی که با خلوص انفاق به سبیل الله انجام میدهند برکت میدهد. حالا سال جدید تحریک جدید را نیز اعلام خواهم کرد. بعد از این در 31 اکتبر 88مین سال به پایان رسید و از 1 نوامبر 89مین سال آغاز شده است. امسال در نظام مالی تحریک جدید 4 میلیون پوند جماعت احمدی فداکاری مالی کرده است. الحمدلله. با وجود بدتر شدن شرایط اقتصادی در دنیا، این پول دریافت شده نسبت به سال گذشته به فضل خدا 1 میلیون پوند بیشتر است، یعنی 1,110,000 پوند. مثل قبل به فضل خدا امسال هم مثل همیشه جماعت آلمان بین تمام جماعت‌های دنیا در مقام اول است. از لحاظ فداکاری پاکستان نیز خیلی فداکاری کرده است، اما شرایط اقتصادی در آنجا بد است که ارزش پول کم شده است، برای همین پایین رفته است، وگرنه از لحاظ فداکاری که آنها به جلوتر رفته‌اند. آلمان اگرچه بالاست، اما با توجه به ارزش پول کشوری آنها پایین آمده اند و طوری که در بریتانیا و آمریکا به آنها اضافه می شود. اگر اینها در اضافه شدن بیشتر شوند، پس می توانند بالا بیایند. همینطور در کانادا هم اضافه شده است، در استرالیا هم اضافه شده است، در هند هم اضافه شده است، در جماعت غانا نیز در ایانه اضافه شده است. بیشترین اضافه که شده از لحاظ کارکرد جماعت‌هایی که قابل ذکر هستند هلند، فرانس، نروژ، جورجیا، سوئد هستند. جماعت‌های بلژیم، برما، مالزی، نیوزیلند، بنگلادش، کربیاتی، قزاقستان، تاتارستان، فیلیپین، خاورمیانه. در آفریقا از لحاظ مجموع پول گرفته شده از جماعت‌های نمایان غنا است. بعد دومی ماریشیس است. این هم در آفریقا است. نیجریه، بورکینافاسو، تانزانیا، گامبیا، لایبریا، یوگاندا، سیرالیون و بنین. از لحاظ پرداخت ثابت در رتبه اول آمریکا است، بعد بریتانیا، بعد استرالیا. تعداد افراد شرکت کننده به فضل خداوند متعال مجموعاً 1,594,000 نفر بوده است و نسبت به سال گذشته جماعتی که از لحاظ اضافه کردن افراد قابل ذکر است که کشورهای آفریقا، نیجریه و گینی بساو، کنگو، برزیل، گینی کناکری، تانزانیا، کنگو کنشاسا است. گامبیا، کامرون، ساحل عاج، نیجریه، سنگال و بورکینافاسو هستند. حساب‌های دفتر اول که به فضل خداوند جاری هستند 10 جماعت اول آلمان به شرح زیر است: رودمارک، رودگاو، مهدی آباد، ندا، کلون، فلورشیم، نوس، پیترزبورگ، اسنابروک و فریدبورگ. موقعیت امارات‌های محلی به شرح زیر است: هامبورگ، فرانکفورت، گروسگراف، ویسبادن، تیتسباخ، ریچستاد، مورفلدن، روسلشم، دارمشتاند و مانهایم. در پاکستان از لحاظ پول عمومی گرفته شده اول لاهور است، بعد ربوه و سوم کراچی. در سطح ناحیه که 10 جزء هستند در آن سیالکوت اول است، بعد از آن اسلام آباد، بعد گوجرانواله، بعد گجرات، عمرکوت، حیدرآباد، میرپور سرگودا، کویته، لودران. عمرکوت و میرپور مناطقی هستند که در روزهای گذشته به آنجا سیل آمده بود به خاطر بارش
های سنگین در این مناطق هم به فضل خدا و فداکاری های زیادی است که مردم کرده اند. از لحاظ پول دریافت شده فداکاری جماعت‌های شهری منطقه تاونشیپ لاهور، منطقه دارالذکر لاهور، منطقه مادل تاون لاهور، منطقه مغلپور لاهور، منطقه علامه اقبال تاون لاهور، منطقه بیت الفضل فیصل آباد، بعد منطقه امیر آباد کراچی، بعد منطقه دهلی گیت لاهور، بعد منطقه کریم نگر فیصل آباد و در رتبه آخر رتبه دهم منطقه صدر کراچی است. پنج منطقه برتر انگلستان به شرح زیر است: بیت الفتوح، اسلام آباد، مسجد فضل، میدلندز و بیت الاحسان. و از لحاظ پولی که مجموعاً دریافت شده 10 جماعت بزرگ بریتانیا در رتبه اول فارنهم، بعد ساوت چیپ، بعد اسلام آباد، بعد وسط پارک، بعد والسال، جلینگم، مسجد فضل، بعد اردرشات، ساوت و پتنی. از لحاظ پولی که مجموعاً دریافت شده در آمریکا جماعت رتبه اول مریلند، بعد لاس انجلس، بعد نارت ورجینیا، بعد دیروت، بعد سیلیکون ولی، بعد شیکاگو، سیتل، اوش، کوش، بعد ساوت جورجیا، اتلانتا، جورجیا، نارت جرسی، بعد نیویورک هستند. از لحاظ مجموع پول دریافت شده از در مناطق کانادا در رتبه اول وان، بعد از آن پیس ویلج، کلگری، ونکوور، تورنتو هستند. 10 جماعت اول هند از لحاظ فداکاری در رتبه اول کومبتور، تامل نادو، بعد قادیان، حیدرآباد، کرالای، پچپریم، کالیکت، بنگلور، میلاپالم، کلکته، کیرنگ. 10 منطقه هستند از لحاظ فداکاری در رتبه اول کراله، بعد تامل نادو، کرناٹک، جموں کشمیر، تلنگانه، اوریسه، پنجاب، بنگال، دهلی، مهاراشترا هستند. 10 جماعت اول استرالیا در رتبه اول کاسل هیل، بعد ملبورن لانگوارن، ملبورن بروک، مورسدن پارک، پنرایز، پاراموت، ادلاید وست، ای سی تی کمبرا، بریسبن، لوگان ایست هستند. پس این بود وضعیت خداوند متعال در اموال و نفوس تمام افراد که انفاق فی سبیل الله انجام بدهند برکت بی انتها عطا فرماید. جماعت بریتانیا هم یک وبسایت جدید را شروع کردند که درباره تاریخ احمدیت در تاریخ بریتانیا است. کار تدوین این تاریخ که از سالها داشت انجام می‌شد در وبسایتی که آماده شده مضامینی تحقیقاتی در رابطه با تلاش‌های حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام برای تکمیل اشاعت هدایت در مغرب منتشر شده است. آغاز تاریخ بریتانیا را 1913 در نظر می‌گیرند، زمانی که جناب چودری ظفرالله خان به اینجا آمدند. جناب چودری فتح محمد سیال زمانی به اینجا آمدند که پیام حضرت مسیح موعود علیه السلام به بریتانیا و دیگر کشورهای اروپا همراه با پیام محدودیت ایشان رسیده بود. زمانی که حضرت مسیح موعود علیه السلام با هدف اتمام حجتی که نامه و اعلامیه انگلیسی که 8000 نسخه چاپ شده را به هند و انگلیس، کشیش‌های مشهور موجود و همچنین به جوامع مختلف، رهبران مذهبی و تا جایهایی که رساندن پیام ممکن بود، این پیام را فرستادند. به عنوان مثالی که سیاستمدار در بریتانیا به نام چارلز برادلگ که اخلاق مدار بود، پیام حضرت مسیح موعود علیه السلام را در سال 1885 دریافت کرد. اعضای مؤسس انجمن
تیوسویست هنری استیل اولکات این پیام را در سال 1887 دریافت کردند که در شماره سپتامبر مجله خود تیوسویست در سال 1886 به آن اشاره کرد. حضرت جدول زمانی دوران مبارک حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز در سایت منتشر شده است که شامل حقایق مختلف در مورد تبلیغ اسلام در غرب است. همچنین جدول زمانی دیگری تحت عنوان مبلغان پیشگام تهیه شده است که شامل مبلغان اولیه جامعه می شود که از اصحاب حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز بودند و شامل معرفی و اطلاعاتی از تلاش‌های تبلیغی ایشان در انگلستان می باشند. همچنین تحقیق مفصلی همراه با اشاراتی در مورد نبوت حضرت مسیح موعود علیه السلام در مورد پیگت انجام شده است. چند مقاله تحقیقاتی بیشتر بر اساس تاریخ جماعت بریتانیا وجود دارند که از طریق آنها جوانان قادر خواهند بود که به وضوح در مورد هدف واقعی این که چرا آنها و پدرانشان به انگلستان آمده‌اند بیاموزند. آدرس این وبسایت history.ahmadiyya.uk است. اگرچه این وبسایت شروع به کار کرده است اما بخواهند امروز به طور رسمی آن را افتتاح بکنند. خداوند متعال این امر را برای اعضای ما و همچنین غیر احمدی‌ها منشأ منفعت قرار بدهد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.